السلام علیکم. یک بار باز خوش آمدین در چینل. اینی دکی بلوچستان شهر ازمویه. بسیار خوشنمای موسم، بارشی بهار از دی شوت اول شروعه. نشیبی لاخات زیر آو یعنی رکشا است سواری نداره. جی سلام علیکم، حال را که جوری است؟ بخیر. سواری نست از ما خالو شش تاسم نن ورسه آرام وکړي شخوند او باران دی آرام او باران آرام وکړي مهرباني. اینی بود رکشا والا انتظار سواری که مردم از خانه خوبای او اینی ریاضی فروت سبزی انجک دنه ویگن استاپ است امروز نیست دیگه رفته. مردم تازه از خواب بالشتن، بارش کمزور شده. نان رئیسن سونی کارای خو استای گرامی یعنی بازار کی باردن روड بارش کم شده، کاروبار زندگی رونقایش واپس بحال میشه. در شغل کو پیش دکان کچرا و پس منو کرایش واشن نه ویگانی کوچه تازه از خواب برشته بولینس بازار کی بسیار خوشنمای منظر. هلکا باران هم است، دوند هم است. تندور آواز چای پراٹھا زیاد شد. این سبزی روड زمان بازار. اینجا خوب کلان کدوم یا جوش ده. دوستای گرامی سیر کن موسم بهاره. این تاینا بازار دکانا کل بسته راه یافت نمیشه کس کجیزی پوری تمام شو باریده. من از منه یا چرب چروب کدمورو اینی خوشنمای لیویستانه بسیار فعال است. این بچه خان چوک رشکش ندارد، دکانه تمام بسته. یک بیکری هتل استیشنری واضح مردم ضروری چیزا میخره. در زمستانی دکانی جوس والا هم واشته. سلام علیکم جوری بخیر بیت شدی یا کور ودان خوشحال اوسئ. زم مهرباني
این شالیمار هتل بچان خان چوک مدینه آتوس. او مهربانی خوشی نکن. این لورلای روड نانا صاحب زیارت روड. این موسم رسید که دیگه فول دون دسته آور تاششته. ویگن کویته صدا بهارم تیار است مگر مشکل اگر راه یافت شنه چون تمام شب باریده و زیارت برف زیاد شده دیگه. टैक्सी स्टैंड बिल्कुल मौज मोटर कदा ज़्यादा मोटर आए साथ अने बखैर वेगन राह दिगा कई बेर से दिगा राह खुदा बंद आवाज़ بسیار خوب टैक्सी های لوکس داره دوکی اسلام آباد دیگه من 12-13 گنته آدم را میرسونه یعنی نیست نزمخ پلازه دکان هاردویر رستگاه دوستای محترم صبحگاهی دوکی رو شما میگردین دیگه بسیار خوشگوار ماحول جور شده باران یک دهاتی ویگن بسیار ضعیف شده دیگه خدا چطور مورم باید دوستای گرامیان لورلای روड رسید مزدور چوک اड्डा बाजार السلام علیکم جوړ است بخیر است بیتونه شری خیر خیریتی زبردست خوش باش دوستای گرامی ویدیو خوش اومد لایک ضرور بدین بسیار خوب یعنی کار نیه دیگه مردمات هم قرار ششتن یعنی چوکم خالی جور باشین آباد باشین